رسیدیم به شهر پرهیاهوی برلین، مخصوصا الان که بازی‌های فینال داره توش برگزار میشه. اونایی که اومدن برلین میدونن که برلین اصلا کلا توی لول دیگه است نسبت به بقیه آلمان. فوق‌العاده شهر پر انرژیه. حالا هم که دیگه اصل زمانشه. به خاطر همین ما الان اومدیم برلین، میخوایم بریم فینال یورو رو ببینیم، اسپانیا و انگلیس. و قرار اسپانیا رو تشویق کنیم. و البته شما الان نتیجه بازی رو میدونین وقتی این ولاگ رو میبینین، ولی لطفا به ما نگین چون ما میخوایم بریم و توی جمع اسپانیا رو تشویق کنیم و ببینیم چی میشه. بزن بریم. ایرانی‌ها همه دنبال صورتی می‌گردن ولی آلمانی‌ها دنبال سیاه می‌گردن. Where are you from? Afghanistan. You speak Farsi? کلاً اینجا همه پیاده شدن که برن حال کنن. ببینین با کی هستین؟ سرخالم. Dude, aren't you Canadian? Are you Canadian? Yo shit. Viva España. کتک فقط نخوریم. شانس آوردیم ولی کتک نخوریم. ایران. Fuck Spain! همونی که داشت فرار میکرد خورد به تو. عجب اینجا سیستم متروهاش بیخوده نسبت به نروژ که مقایسه میکنی. نگاه چقدر آهسته آهسته داره میره، بعد انقدرم به هم پیوسته نیست. اولین مترویی که قرار بود بیاد ما رو ببره کلا 10 دقیقه صبر کردیم، مثل اینکه قرار نیست بیاد، کنسل شد، مترو کنسل شد. مجبور شدیم بیام یه مترو دیگه بشینیم. این یکی هم نشستیم توش، تازه یه 10 دقیقه یه رو بعد از اینکه نشستیم راه افتاد. خیلی آن تایم مثل نیستن. انقدر میگن آلمانیا منظمن، آن تایمن فلانن و اینا، مثل اینکه نروژی‌ها بیشتر ویژگی دارن. نروژ خیلی خوب بود سیستمه، یعنی اسلو خیلی خوب بود سیستم متروش و اینا. برلین تا الان که ناامید کننده بود. با مترو اومدیم اینجا که ایربی مونه، سمت شمال برلین، نزدیک دیوار برلین. و اینجا توی این ساختمون ما یه دونه اتاق توی یه دونه خونه شخصی یه نفر از طریق ایربی گرفتیم. به خاطر اینکه خیلی وحشتناک گرون بود اینجا، چون الان فینال یوروه، همه جا همه هتل‌ها اصلا کامل بوک بودش یا خیلی خیلی گرون بود. و دیگه خلاصه ما اومدیم یه دونه اتاق شانس آوردیم، تازه همینم اویلیبل بود، پیدا کردیم تو ایربی رو، همینجا گرفتیم، وسایلمون رو گذاشتیم، داریم میریم سمت شرکت گوگل. اونایتون که نمیدونید، چون حسین گوگل کار میکنه، ما معمولا هر شهر هر کشوری که گوگل آفیس داشته باشه میریم، به خاطر اینکه هم جو اون کشور رو، دکوراسیون اون کشور رو داخلش گذاشته، هم این که غذاهای محلی اون کشور رو میده. برای همین با یه تیر چند تا نشون میزنیم و الان هم میریم برای دیدن گوگل، ولی چون شنبه است غذا نداره، فقط میریم که همینجوری آفیسش رو ببینیم. تازه این ایربی که ما الان گرفتیم با اون که یه اتاق تو خونه یکیه، شبی $150 شد. ولی برای من چیزی که جالب بود این بود که پاریس هم داریم میریم برای المپیک چند هفته دیگه. اونجا که تو المپیکه که دیگه ته شلوغی یه شهره، تو پاریس هتل بود شبی $150، خیلی بیشتر بود از برلین که کلا زیر $250 هتل نبود و فقط میشد ایربی گرفت. این برام خیلی عجیب بود. گفتم یعنی برلین از پاریس گرونتره؟ نمیدونم. حالا بریم ببینیم بقیه قیمتاش چجوریه.
گنبدی که میبینین مال یه کنیسه است، نوشته تو نقشه Jewish Community of Berlin، جامعه یهودیا. جالبه، تا حالا یه کنیسه به این بزرگی ندیده بودم، نمیدونستم اصلا باید چه شکلی باشه. حالا اومدیم وارد گوگل برلین شدیم. یکی کل ساختمونش مال گوگله، برخلاف خیلی از جای دیگه که مثلا یه طبقه یا چند طبقه شه، اینجا دیگه قشنگ مال خود گوگله. این قسمت شوروم گوگله. همه آفیسا نداره، فقط آفیسای بزرگ داره. اینجا کل ساختمون واسه گوگله، برای همین این پایینش یه دونه شوروم داره که گوشیای پیکسل رو اینجا گذاشته و تاریخچه‌شون رو نوشته. اول از همه وارد طبقه 2 شدیم. اینجا از آسانسور اومدیم بیرون. اولین چیزی که داریم می‌بینیم یه مایکرو کیچنه. مایکرو کیچن هم یعنی آشپزخونه‌ای کوچیکی که تو هر طبقه‌ای برای هر کدوم از دفترهای گوگل برای اون دیپارتمان‌ها درست میکنن که کارمندا بتونن بیان اینجا زمانهای بریک قهوه و چای برای خودشون درست کنن یا حالا نوشیدنی و اینجور چیزا بردارن. تمام این اسنک ها هم که رایگانه برای کارمندان. این قسمت هم کشوهایی که اسنک ها رو قرار میدن. دوباره همه اسنک ها متفاوته، بر اساس اون کشوری که هستش اسنک ها رو میذارن. اینجا خالی الان کلاتون شنبه است. اینجا کلی شارژر مارژر و موس و اینجور چیزا داره. قدیما تو گوگل کالیفرنیا همین جوری بود، همه رو همجوری میریختن اینجا میتونستی بیای برداری، ولی جدیدن دستگاهیش کردن و چیزایی هم که داره کمتره. الان من یه شارژر برداشتم چون یه سیم شارژ کم داشتیم، الان دیگه تکمیل شده. حالا امروز چون شرکت بسته است، تعطیله، ما میتونیم قسمت اداره هم فیلم برداری کنیم. نگاه یه دونه یونیکورن بادی اینجا گذاشتن، قسمت میزای کار. اینجا هم یه قسمت از میزای کار دیگه است. این برج برلینه روی ورودی یکی از میتینگ روما. اومدیم طبقه 3 ببینیم چی پیدا کردیم. با اینکه تعطیله ولی غذاهای گرم هم داره. غذای سرد، غذای حسابیه، اسنکه. اینجا قسمت هم قسمت میوه است، میوه های سالم گذاشته. اینجا دوباره اسنکه. اینجا کافی شاپشه، یعنی تا ساعت 4 اینجا چند نفر میان کار میکنن و برای کارمندان براشون قهوه و چای و کلا هر چیزی که توی این منو هست رو براشون درست میکنن. بعد ساعت 4 دیگه خود کارمندا خودشون باید درست کنن، سلف سرویس میشه. اینجا هم یه دونه منظره داره به یک کانال آبی. حالا رسیدیم به طبقه 4 و اینجا رستوران غذاخوریشه که الان بسته است دیگه. غذاخوریش هم منظره قشنگی داره. میبرم بریم تو بالکنش، بریم ببینیم چی داره. از اینجا میتونیم آب پرتقال برداریم. This machine is not in use for lunch. به به، نگاه کن چه منظره‌ای داره. اونجا کانال آبی رو هم میتونیم ببینیم. آره. حالا این ساختمون یه بیمارستان متروکه است. چیز بوده دیگه، یه بیمارستان بوده، بعد بیمارستان رو کلا تعطیل کردن. یه مدت یه ساختمون بی استفاده بوده اینجا. گوگل میاد حسابی رنوویتش میکنه، تبدیلش میکنه به دفتر کار. تو خیلی از کشورها این کارو کرده، میره یه ساختمونی که مثلا میخواد هدر نره، در واقع هدفش اینه که اون منبعی که وجود داره هدر نره. هیچ کس دیگه حاضر نیست بره اون خرجی که لازم هست رو بکنه که اون ساختمون قابل استفاده بشه. گوگل میره میگه بابا حیفه، بدیم من اینو درستش میکنمش دفتر گوگل. مثلا مال لس آنجلس یه انبار مثلا هواپیما و اینا بوده که گرفتن کردنش دفتر گوگل. اینجا تو رستورانش دوباره یه مایکرو کیچن دیگه هم داره با کلی انواع اقسام نوشیدنی های مختلف. اینجا یه دونه هم نقشه گذاشته برای کسایی که میان حالا چه ویزیت میکنن چه اینجا کار میکنن، زده که کجایی هستی و یه نفر قبلا اینجا ایرانو زده تهران. حالا من دومیش خواهم بود. حسین هم باید شیرازو بزنه.
حالا بریم سراغ بالکن. اینجا هم بالکنه که یه سری میان غذاشون رو میارن بیرون میخورن و یه منظره خوبی هم این کاناله داره دیگه. بقیه‌اش دیگه ساختمونه. الان رسیدیم قسمت باشگاه این آفیس برلین. به به نگاه کن اینجا قشنگ ما استراحت میکنیم که برای شب انرژی داشته باشیم. دیشب خیلی کم خوابیدیم. من 45 دقیقه تو هواپیما البته یه ساعت خوابیدم. برلین اصلش به شباشه. اصلا خیلی به عنوان پادشاه نایت لایف دنیا میشناسنش. نمیشه که ما خسته و خورد و خوابالو و خمیازه کشون بریم بیرون. حالا اومدیم اینجا چرت بزنیم. من رو صندلی ماساژ و نیکا روی تخت ماساژ توی دفتر گوگل، چون که ایر بی ام بی مون هنوز وقت چکینش نرسیده. گفتم یعنی خدا این گوگل رو از ما نگیره. چند بار تا حالا ما رو نجات داده. این از مجسمه اندروید دم در. با گوگل خدافظی میکنیم و میریم دنبال برنامه‌های اصلی برلین. سابی چرت خوبی زدیم. ای چقدر سفته درش. برو. به این ور یه پیکنیک همه نشستن دارن آبجو میخورن و کباب، این ور یه پیکنیک مسلموناست، همه در کنارم. اینجا با 2 تا 3 تا از دوستای خیلی خوب و همسفرهای پیجمون ملاقات کردیم که خیلی به ما لطف کردن و الان قراره توی برلین راهنمای ما باشن و با هم بریم بگردیم. خودتون رو معرفی کنین. من محمدم. دیوا هستم. من میلان سفیم. همینجا به دنیا اومده پسر کوچولومون. ولی فارسی بلده. آره هم فارسی بلده، همین که بچه 12 سال خودشون اینجا زندگی میکنن دیگه. برلین و اینو کف دستشون بلدن، قراره به ما کلی راهنمایی کنه و میگن هیچ جا مثل برلین نمیشه. بریم ببینیم که نظر ما هم همین هست یا نه و نظر شما ببینیم چیه. آخر ویدیوهای اروپا مثل ویدیوهای آرسیا یه دونه ویدیوهای مقایسه‌ای درست میکنیم که ببینیم کلا از بین این کشورها کدوم به میل ما بود.
اینجا تو زمستون هم همینجوری شلوغ و باحال هست یا نیست؟ هست؟ آره آلمانیا واسه اون سنگم بیاد پایین اینا میان کارشون پتو میپیچونن دور خودشون. یعنی مثلا همینجوری نوازنده و اینا میبینی تو خیابون یا اینجایی که همین غذا خیابونی اینا بود همینقدر شلوغه؟ چه جالب. فقط یه ذره بیشتر شلوغه چون توریست زیاده وگرنه خود نورمال این فصل کنم فصل توریستی برلین. آها الان که البته فینال یورو هم هست دیگه قاعدتا شلوغ‌تره. وای اینجا خیلی خوبه. وای به اینجا فوق‌العاده است. ملت نشستن در آبجو میخورن. یه توضیح میده این موزه این آقا کیه؟ این موزه چیه؟ آقای اوتو وایت این کسی بوده که توی زمان جنگ جهانی دوم وقتی خواستن که نداشتن یهودی‌ها رو میکشتن آلمانیا، این میاد به بهونه اینکه آقا من کارگر نیاز دارم برای کارگاه خیاطی، هم خیاطی داشته هم جارو و یه سری اینجور چیزا تولید می‌کرده. سعی کرده بچه‌های یهودی رو به اسم کارگر جذب کنه اینجا و چون ارتباط خوبی داشته با سران آلمان اون موقع یه جورایی تونسته جون این بچه‌ها رو نجات بده و خیلی هم سعی کرده بیشتر اون بچه‌هایی که معلولن حالا یا نابینا و اینا اونا رو نجات بده از مرگ و واقعا هم موفق شده و این کارو کرده. بعد از پایان جنگ جهانی دوم یه دونه نوانخانه میزنه اینجا توی همین شهر برلین که بچه‌های یتیم یهودی که موندن و مادرشون از دست دادن تو جریان به اونجا ببره و اون یه سالمندان هم مخصوصه کسایی میزنه که از کشته شدن توی اون مثلا هولوکاست و اینا نجات پیدا کردن و اینا رو میبره اونجا و ازشون نمیبره. خیلی عزت و احترام داره اینجا. ایوه مرسی. خیلی باحاله. هر جا میری همینجوری ملت نشستن روی میزا دارن آبجو میزنن. واقعا این حس و حال آلمانی داره. آدم وایب خوبی میده. بچه‌ها به خاطر دانششون از علاقه من به آبجو و دانششون از علاقه من به شکلات برای من شکلات آوردم برای واسه آبجو. دم شما گرم واقعا. سلامتی همگی.
اینجا کلیسای جامع شهر برلینه و این یه پلیه که میرسه به جزیره موزه ها. بهش میگن جزیره چون که دورش این رودخونه است. اسم رودخونه چیه؟ یه بار دیگه بگو. شپره. رودخونه شپره دور مجسمه موزه هاست. یکی از معروف ترین موزه های دنیا هم همینجاست ولی فعلا بستنش تا سال 2017-18 هم قصد ندارن دوباره بازش کنن. کلی آثار باستانی ایرانی داره که متاسفانه ما نمیتونیم ببینیم تو این سفر. کولر هم نمیده آخرش، سنگی داره که چیز بمونه، خنک بمونه. وای اینجا رو ببین چقدر جالبه، دور هم نشستن دارن آبجو میخورن. این ماشین آبجوخوریه، تور شهرگردی با آبجو. هلا اومدن اینا از اون بچهای لاکچری کیفشون گشاده کولر آره کیفشون گشاده. حالا از همینجا مجموعه موزه ها رو میبینیم که توی این جزیره کلاً پره. این یکی موزه ملیه، اون طرف موزه پرگامونه که اون آثار باستانی ایرانو داره و فعلا بسته است و این طرف موزه تاریخه. و موزه ملیشون چی داره؟ تمرکزش رو چیه؟ بیشتر نقاشیه بیشتر. نقاشی تاریخ. خودت کدوم موزه ها رو رفتی؟ پیشنهاد میکنی؟ همه رو رفتم. همه رو رفتی؟ کدومش رو پیشنهاد میکنی؟ پرگامون. ولی باید واقعا یه روز وقت بذاری. برای داخلش حداقل 4-5 ساعت وقت می‌خواد. مثل لوور دیگه یه جورایی. ولی الان که بسته است، اگه کسی بخواد بیاد جایگزینی هست که بتونه شهر رو بره ببینه بیشتر حال می‌کنه. بقیه‌اش دیگه ارزش نداره. تاریخ و هنر بشناسی، مثلا بدونی فلان نقاش که این اثر اینجا کشیده معنیش چیه، اینا آره جذابه. ولی بخوای فقط بری مثلا آثار تاریخ ببینی، اونای دیگه خیلی چیزی برای اون نداره. Es braucht in Deutschland, wir verkaufen für Junggesellenabend. بچه این دختره داره پول جمع میکنه، میگه که من دارم عروسی میکنم، ازدواج میکنم و هر کی میخواد میتونه به من €1 کمک کنه برم پارتی. بالا برای بچه‌ها پارتی بریم پول جمع کنی €1. این هم یکی دیگه از موزه است به اسم موزه قدیم که بیشتر تمرکزش روی خود آلمانه و هنرها و نقاشی‌ها و مجسمه‌های قدیمی توشه. این هم یه پارک وسط جزیره موزه ها. اینجا الان میتونید رنگین کمان ببینید. سلامتی توی بهترین فضا و وای با هم یه آبجو میزنیم حال کنیم با این برلین. بچه‌ها هوا کالیفرنیا رو با خودشون آوردن برلین، گول نخوردی، اینجوری نیست همیشه هوا. ببینم چند وقت در سال هوا اینجوریه؟ همه رو هم جمع کنی یه ماه و نیم حد اکثر. و بقیه‌اش سرده دیگه؟ سردم نی، آفتاب نیست. مشکل اصلی اینجا اینه همیشه ابره. وگرنه زمستون آلمان از ایران کمتره از لحاظ سرما، یعنی تهران سردتر، برف امسال تهران برف اومد، اینجا برف نیومد. سوز و
خاکستری فقط میدونی، یعنی زمستونی هم اونجوری هم نداره که مثلا بگی بریم برف بازی، هیچی نیست. خیلی بده، مثلا دپ میشه قشنگ، یعنی پای زمستان تو دانی دپلس فاگوی همه رو گرفت. این مدرسه موسیقی برلینه، راستیه. خیلی آدمای گردن کلفت موسیقی اینجا اومدن بیرون. محمد جون، قضیه این خرس قطبی چیه که نماد برلینه؟ یه توضیح میدی؟ برلین چون توی عصر یخبندان محل زندگی خرس قطبی بوده، خاطر این الان هنوزم نماد شهرش خرس قطبیه. بعد یعنی اینجا همه یخبندون بوده، بعد دیگه آب شده. تو عصر یخبندان اینجا یخ خالی بوده، هیچی هم. خرسای قطبی از اینجا مهاجرت کردن به شمال یا اینکه کلا بودن همه تو همه؟ ظاهراً بهشون پاس دادن برن. این برج چندمینه تو دنیا؟ نمیدونم ولی فکر کنم تنها خیلی بلند نیست. اینو میدونم که میلاد از این بلندتره. و این برج تلویزیونه اسمش. بالاش هم میتونی بلیط بگیری ولی خب بختی و کلا مثل باقی چیزا تو آدم از قبل باید وقت کنی. این فواره کامل این کلا یه جای دیگه شهر بوده، کامل اینو به همین شکل آوردن گذاشتن اینجا. خیلی خفن. و این کارو مثلا تو الان که این همه تکنولوژی هست انجام ندادن، مثلا 40-50 سال پیش این کارو کردن. من یه سوال دارم، اون علامت پژو چیه اون بالا؟ راست میگه، شبیه به همین خرس قطبی هست دیگه. پرچم برلینه. پرچم برلینه اون. پرچم برلینه با خرس قطبی ولی شبیه علامت پژوه. تازه بچه‌ها فهمیدن که فقط یه خرس قطبی هست. دلیل اینکه سیاه شده اینه که ایرانی‌ها همه دنبال صورتی میگردن ولی آلمانی‌ها دنبال سیاه میگردن، به خاطر اینه. منظورش اینه. اینجا یه ساعت خیلی قدیمیه که به صورت مکانیکی کار میکنه و ساعت همه نقاط مختلف دنیا رو نشون میده. الان اینجا مثلا نوشته که گواتمالا ساعت 10 و این 10 داره همینجوری میچرخه و رد میشه میره به سمت کجا؟ میره به سمت 11 دیگه. بعد اینجا تهران و بغداد و آدیس آبابا و همه رو با هم با کویت و اینا گذاشته ساعت 19. خب ببین مشکل همینه دیگه. تهران اینه یه پلاستر. آها به اضافه 30 گذاشته. این جاهایی که نیم ساعت اختلاف فاز دارن نسبت به اون ساعت کامل نوشته. جای کمی تو دنیا هستن که نیم ساعت اختلاف فاز داشته باشن. یکیش ایرانه، یکیش افغانستانه، یکیش هنده. مثل این که این برم لس آنجلس هم داره.
Habla mucho y sabe poco. Dice que se llegue en alto teniendo enfoco, pero tus palabras ya no suenan creíbles. Hace que no llore, tome el merecido. Me bendito un sueño y dormir no consigo. No paro la boca, echo su perfume que no sé describir. Ella me cura como fármaco. Sus ojos de un color que no vi ni. Disparan en bala como disparan sus fotos. A veces me alejo tanto que ni lo conozco. Puede que me haga daño pero no es extraño. A veces lo doy todo y no devuelven nada. Por eso es que escribo con tanta maldad. No me importa el género. Hello. Hello, YouTube. Hello. YouTube? Yeah, YouTube. Where are you from? Afghanistan. Afghanistan. You speak Farsi? Salam, chakiram. YouTube دارین؟ Persian Explorers. سلام فارسیه یوتیوب اون فارسیه از آمریکا جای آمریکا. کالیفرنیا. اوکی شما تو ویدیو هستین؟ اشکال نداره؟ مشکل نیست. مجسمه حضرت داوود. پایینشو ببین واقعا لخته. اینجا نوشته نیکد کریوکی، مردم لخت بیان تو کریوکی بخونن. و این چیه؟ پاپرز. اینجا دیگه خیابون بارو کلاباس که حالا شبم خیلی شلوغ‌تر میشه. کجاش میرسه به دیوار برلین؟ سر اون چهارراه. سر چهارراه هم میرسه به دیوار برلین. دیوار معروف برلین. یه زمان اینجایی که الان وایسادیم آلمان شرقی بوده و اون طرف یک کشور دیگه بوده به اسم آلمان غربی. توی جنگ جهانی دوم بعد از اینکه آمریکا و روسیه و انگلیس کشورهایی که واقعا هیچ وقت با هم اونقدر خوب نبودن متحد میشن که با هم دیگه هیتلر رو شکست دادن، با هم دیگه قرار میذارن که برای اینکه دوباره آلمان نتونه شاخ بشه بیان اینجا رو تقسیم کنن به آلمان غربی و شرقی. و آلمان شرقی و سیستم حکومتیشو شوروی تعیین کرده بود و آلمان غربی و همون آمریکا و انگلیس. و این شد که این کشور دو تیکه شد. حدود 40 سال به همین شکل باقی موند. طوری بود که حتی مردم آلمان شرقی نمیتونستن به آلمان غربی رفت و آمد کنن. خیلی از خانواده‌ها از هم جدا شده بودن. خیلی دوران عجیب غریبی بوده برای کشور آلمان. تقریبا همزمان با فروپاشی شوروی آلمان شرقی و غربی هم باز دوباره با هم دیگه ادغام میشن و همه از اونجا شروع میشه که یه سری از شهروندا میریزن و میگن بابا بس دیگه، چرا الان ما باید از هم جدا باشیم؟ ما یکی هستیم. یک مرتبه یه سری جوونا میریزن شروع میکنن به تخریب این دیوار. تمام اهالی شهر بهشون میپیوندن و میان یه قسمت از دیوار رو پایین میریزن و دیگه از همونجا در طی یک سال این اتحاد برقرار میشه و دیگه به جایی رسیده بوده که خود حکومت آلمان شرقی هم دیگه بیخیال شده بوده به خاطر اینکه دیدن پیشرفت‌های آلمان غربی رو دیدن و دیگه به این نتیجه رسیده بودن که این سیستم کمونیستی زیاد جواب نمیده و دیگه خودشون اون زیرمیرا با هم دیگه صحبت‌های انگار کرده بودن و دیگه مردم که میریزن که خواستار این اتحاد میشن و خواستار لغو این مرزبندی بین آلمان و آلمان غربی و شرقی میشن، در طی یک سال دیگه خود حکومت‌ها هم ادغام میشن و دیگه آلمان میشه یک کشور، آلمان کنونی که میشناسیم. و حالا یکم بیشتر راجع به تاریخ کشور آلمان و جنگ جهانی اول و دوم باز فردا بیشتر صحبت میکنیم. و حالا امروزه اومدن روی این دیوار برلین همینجوری کلی نقاشی‌ها و طرح‌های قشنگ کشیدن از هنرمندای مختلف از همینجوری جای مختلف دنیا. الان دیگه شده یه نمایشگاه نقاشی.
sweet città. Siamo round one to use you. Siamo round one to get used by you. Keep your head and moving on, yeah. Oh, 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 oh. Madu себе ладно, чанвар tu это маму, курим дой, иди нахуй, банда! Viva España! Viva España! Yeah. نقاشیش خیلی پیچیده. اینا 3 تا آدمن می‌بینی؟ آره. بعد آره یه آدم اینجا دستش گرفته شده. آره این شبیه زئوس و ایناست بیشتر. این چه قیافه‌ای داره؟ موهای زرد داره بعد همین جوری کنارش همینجوری کنار هم تا اون ته رفته. جایزه این دیوار برلین رو از نظر نقاشی این نقاش میبره. خیلی پیچیدگی داره خدا وکیلی. آره واقعا. هر کی قبول داره لایک کنه. یکم قبول نداره کامنت کنه. چقدر اسپانیایی زیاده تو شهر میبینی؟ قرار فردا اکثرا طرفدار اسپانیا باشن. آقا حسین جدی نمیخوای یه دونه 1000 خورده بدی بری تو استادیوم؟ نه. خیلی معروفه روی این دیوار به خاطر که داره نشون میده که یه ماشین ساخت برلین شرقی داره از توی دیوار شکونده و داره میاد بیرون. این از این ماشینای دور همی آبجو. Hey! Woo! Where are you from? Australia. Australia, nice. Aussies. الان سوار این قطار میشیم و میریم یه جا که غذای محلی آلمان بخوریم که سوسیسه. من بریم سوسیس بزنیم، سوسیس آلمانی. مثلا اولین بار سوسیس آلمان اختراع شده. اومدیم خیابون کودام که در غرب برلین غربیه و معروف به شانزلیزه شمال اروپا، اما به نظر من که قشنگ‌تر از شانزلیزه پاریس. اسم کاملش اینه Kurfürstendamm. Kurfürstendamm. What is the problem? Can you tell me? Can you explain to me what is the problem? ولی بهش میگن کودام که مردم مثل ما راحت بتونن بگن. این یک کلیساییه که بالاش بمب خورده، شکسته اون بالاش. آمریکا بمب زده، نمیدونم تو جنگ جهانی به هر حال بمب خورده و هنوز به همون شکل به صورت یادبود نگهش داشتن. حالا اومدیم شلویزن کروگ. الان اونجا اومدیم که هات داگ بخوریم. هات داگ اصلی آلمانیا رو.
به اینا میگن بیرگارتن، درسته؟ باغ آبجو. کلا تو آلمان باغ آبجو یه چیز مرسومیه دیگه، نه؟ So, Hefe ohne Alkohol, Büble und einmal mit Alkohol, ja? اوکی، دانکه. Wasser, ja. سلامتی. این هم از سوسیس ما که رسید. ببینین چه قیافه‌ای هم داره. محمد اسمش چی بود؟ اسم سوسیسه؟ کوری وست. کاری سوسیس یعنی؟ سوسیس کاری. سوسیس کاری. چه جالب. چقدر هم بوی خوبی میده. من میشه فکر میکردم این سوسیسایی که با کلمه ترشی کلمه رشته میخورن تو کل آلمان غذای مثلا مرسومیه، ولی الان فهمیدم تو قسمت شمالی مثلا اونقدی رایج نیست، بیشتر مال جنوبه. واسه همین وقتی رفتیم مونیخ از اونم امتحان میکنیم و بهتون نشون میدیم غذای محلی جنوب آلمان. این مال شماله. یه حالا غذامون رو خوردیم و آماده ایم برای گرفتن اطلاعات راجع به شهر برلین. خب محمد جون، یه سری سوالایی که داریم اینه که کلاً به نظرت شما که 12 ساله اینجا بودی زندگی اینجا چطوره؟ یعنی مثلا دخل و خرجا چطوریه؟ حقوق پایه چقدره؟ مثلا اوریج قیمت میانگین قیمت خونه ها چقدره؟ خونه مثلا یه خوابه مثلا بگو. حالا کدوم شهر بهتره؟ کدوم قسمتش برلین بهتره؟ کدوم قسمت بدتره؟ اینا رو اگه بتونی یه جمع‌بندی کنی خلاصه بگی خیلی خوبه. زندگی‌های خیلی‌ها که حقوق پایه دارن میگیرن سخته و اکثرا مجبورن برن حاشیه شهر زندگی کنن، چون مثلا مرکز شهر یه خونه‌ای که فقط یه اتاق کلن، حالا بهش میگن استودیو یا فلت میگن اینجا، زیر 1200 پیدا نمیشه. به خاطر اون چیزی که بهت گفتم خیلی‌ها اینجا زیاد کار نمی‌کنن چون این درصد مالیاتشون میره بالا، ولی اکثرا میانگین دارن یه چیزی حدود 40% مالیات میدن اینجا. اصلا یه چیزایی میشنوی که باور کردنش واقعا سخته. یعنی مثلا ما تو اون کانال خودمون صحبت می‌کنیم میان میگن برگرد ایران اگه ناراضی، یا نمیدونم شما دست نشانده این، نمیدونم این حرفا میزنن، ولی واقعیت اینه. آدمای شادی هنوز زیاد میرن این ور خارج از کشور. دقیقاً یه دلیلی که هست اینه که ترجیح میدن با همین پولی که اینقدر به سختی در میارن و دارن زندگی میکنن، به جای اینکه برن ماشین فلان، خونه فلان، طلا، بیسار اینا بخرن، اقتصادی زندگی کنن، پول جمع کنن، برن مسافرت. به خاطر این تو دنیا اولین ملیت توریست دنیا آلمانیان، حالا بعد چینیا که حالا اونا 1 میلیارد خورده هم تو بازی حساب نمیشن، ولی آلمانیا اولن. دلیلش هم اینه که عاشق سفرن. یعنی تو مثلا یه جوون 24-5 ساله آلمانی ببینی حداقل 30 تا کشور دیده و خیلی دوست دارن کلا اون سختی زندگی رو تحمل میکنن که بیشتر برن دنیا رو ببینن. راجب بچه میگن اینجا بهشت بچه هاست، یعنی برای کسایی که میخوان خانواده تشکیل بدن و بچه دار بشن و اینا میگن فوق العاده خدمات عالی رو میذارن برای خانواده. اونم یه میشه توضیح بدی که چه جوریه خدمات، چه شکلیه؟ ما خودمون دیگه اینجا بچه دار، بچه‌مون اینجا به دنیا اومده و همه مسائل زمان بارداری که اصلا آب تو دلت نمیذارن تکون بخوره. یه نفر به اسم هبامه یا ماما به قول فارسی بهش میگیم میاد خونه از زمانی که بارداری، مسائل مثلا بارداری رو یادت میده، چی بخوری، چی نخوری، چه جور بخوابی، چه ورزشایی انجام بدی. بعد هر چی تو به زایمان نزدیک میشی روش‌های زایمان رو یادت میده، هم به مادر هم به پدر. یعنی یه جوری یادت میدن که خودتون دوتایی دیگه قابلیت این دارین بچه رو به دنیا بیارین، که یه جورایی هم اینجوری بود ما روز زایمان. آره استرس رو از بین میبره، اینقدر آگاهی تو زیاد میکنن در واقع موقع زایمان تو دیگه استرسی نداری چون آگاهی رفته بالا. ببین همین روزی که میخواست میلان به دنیا بیاد ما رفتیم اون هتل این هتل بود واقعا بیمارستانه، اصلا اسمش هم هتل زایمانه. انقدر همه چی پرفکته، یعنی برای پدر مادر
مثلا تو فکر کن یه سالن بزرگ، انواع اقسام روش‌های زایمان در آب و نمیدونم 1000 تا چیز زایمان با تناب اصلا یه چیزا آره. بعد حالا برای مدرسه چی؟ ماهانه و اینا چقدر برای یا سالیانه؟ سالیانه در حد 20 یورو ما میدیم. حالا گفتم ترمی، که اون ترمیه. ترمی. انواع اقسام جای مختلف میبرن بچه‌ها رو، یعنی فقط هم تو مدرسه نیستن. برای دانشگاه چی؟ یعنی از وقتی که بخوام برن دانشگاه چه جوری باشون؟ اونم همینجوریه. بچه‌های آلمانی میتونن بافوک بگیرن، یه جور کمک هزینه تحصیلیه. دانشگاهشون کلا ارزونه، ترمی 500-600 یورو حدوداً. باش بتونن اون پولو بدن، این بافوگو میگیرن و اینکه یه حقوق پولدوجی داشته باشن، بتونن از خرج زندگیشون بر بیاد، پول خوابگاه بدن یا یه خونه اجاره کنن و اینا. یه سریا اگه درسشون رو خوب نخونن، نمره‌ها پایین داشته باشن، بعد از اتمام دانشگاه باید پول پس بدن. آره، ولی اگر شاگرد اول باشن ظاهرا هیچ پولی دیگه پس نمیدن، کلا میرن حال میکنن، بورسیه میگیرن. آره یه جورایی میره تو جیبشون برای خودشون. حالا جالبه، مثلا اولش شروع کردیم صحبت کردن، یه ذره از دید این شروع شد که خیلی‌ها مثلا تو جامعه دارن تو اون کف مینیمم زندگی میکنن و قرون به قرون خرج میکنن و اینا، ولی بعد که صحبت ادامه پیدا کرد خیلی رفت تو قسمت مثبت و حالا مثلا دولت چقدر امکانات میده مخصوصا به خانواده و برای تحصیل و اینجور چیزا. حالا اون برای مجرد خیلی سخته، یعنی اگر مثلا زوج باشن دوتایی با هم کار کنن خیلی وضع زندگیشون یعنی قشنگ 180 درجه عوض میشه. هم پول بیشتری میگیرن، مثلا اگر ازدواجشون ثبت شده باشه جالبه مالیات کمتری میدن تا اگه مثلا همینجوری با هم باشن. بعد بچه دار که میشن باز درصد مالیات خورده میاد پایین‌تر. مثلا این یه جورایی کلا من احساس می‌کنم این قانونا رو چیدن اینا خورده بیشتر برن سمت این تشکیل خانواده. آره، چون برای مجرد واقعا سخته، یعنی یه نفر هم باید همه هزینه‌ها رو، ولی وقتی میشن دو نفر اصلا حقوق یکیشون بره برای زندگی، اون یکی میره برای اشغال فقط. چیزای منفی که ما میگیم کلا بیشتر در مقایسه با اون چیزیه که میتونه باشه، یا مثلا در مقایسه با مثلا کشورهای پیشرفته دیگه است دیگه. مثلا چون خیلی وقتا وقتی که ماها مثلا میایم راجع به یه سری کشورها یه سری نکات منفی رو میگیم، بعضیا اینجوری برداشت میکنن که خب پس نگاه کن مثلا هر چقدر وضعیت تو ایران، مشکلاتی که تو ایران هست تو کشورهای دیگه هم هست، در صورتی که واقعا اینجوری اساسا قابل مقایسه نیست. درسته؟ یعنی میخوام اینو ببینم، یعنی این مشکلاتی که ما داریم مطرح میکنیم آیا اصلا قابل مقایسه هست با مشکلاتی که متوسط من؟ اصلا قابل مقایسه نیست. و اینکه نکته جالبی بگم، تو آلمان ببین تو هر سختی داشته باشی، هر مشکلی داشته باشی درست میشه. مثل ایرانی روی تردمیلی باشی یه هر چی زحمت میکشی سر جا خودتی. اینجا هر چی زحمت میکشی میری جلو، واقعا میری جلو، برعکس ایران که تو هر چی فقط باید زحمت بکشی که اون جایی که هستی عقب‌تر نری. خیلی از آلمانی‌ها اصلا اهل سختی دادن به خودشون نیستن. یعنی مثلا اینجا یه نفر دیپلم دبیرستان داره یه جوری با افتخار میگه من دیپلم دارم، انگار مثلا دکترای آکسفورد داره. چون خیلی اینجا جدی میگن اصلا اهل این که اینقدر به خودشون سختی بدن نیستن. از همون مثلا دوره بعد اتمام راهنمایی میرن یه دوره به اسم آسبیلدونگ بهش میگن که میشه دوره فنی حرفه‌ای، حالا میشه اینجوری گفت. بعد اتمام دوره فنی حرفه‌ای هم میرن سر اون کاره و شروع میکنن به کار کردن و در آوردن. حالا درسته کمه ولی دوست داره که زودتر بره به این شغل و به درآمد برسه. خیلی کم پیش میاد اینجا مثلا تو رندوم به یه آلمانی بگی مثلا مدرک چیه، بگم من لیسانس دارم. خیلی کمه. اکثرا یه آسبیلدونگی گذروندن و یه کاری دارن. یعنی دلیل اون حقوق کم و اون زندگی سختی یه جوری به خودشون مربوطه، به این سبک زندگیشونه، نه به قوانین اینجا. و نه اینجا جلو تو رو نمیگیره، تو بخوای بری دکتر بشی سالی مثلا 150 تا در بیاری که آلمان نمیگیرتت. ولی خب هر کسی این سختی رو به خودش نمیگیره. آره، یعنی در واقع اون اختلاسگرا و نمیدونم اون دشمنی با همه کشورها و اینجور چیزا نیست که جلوی زندگی، جلوی معیشت مردم رو بخواد بگیره. آقا مثلا من با این شغل و این درآمد و که یه خورده حالا یه قرون دوزار میکنم ولی اون چیزی که میخوام بهش میرسم، در زندگی میچرخه، چرا برم مثلا اینقدر سختی؟ چون واقعا ما خودمون اینجا درس خوندیم دیگه، یعنی سیاه ترین دوران زندگی بوده. دوران خیلی سخت، خیلی سخته.
بعد زبان آلمانیه، اصلا خود زبان یه چیز هیولای میدونی. حالا برای خودشون هم جالب بدین، برای خود آلمانی زبان هم با این زبان تحصیل کردن سخت. آره واقعا سخته خودشو داره دیگه، هیچ کمکی نداشته باشه سخت. خب مرسی از شما، اطلاعات خیلی خوبی بود. مرسی. بریم که شب رو ادامه بدیم. بریم. بعدیم توی سوپرمارکت به اسم چی؟ اولریش. اینجا چقدر زود هوا تاریک شد، ساعت 10 تاریک شد. ما قبلش نروژ بودیم کلا تاریک نمیشد. ما طبق معمول اومدیم مغازه که قیمت ها رو هم بهتون نشون بدیم و حسین اومد اول از همه سمت قسمت بیرها آبجو و من سمت کجا؟ شکلات. موزارت شکلات اصلی آلمان. دوباره من دیدم و هول شدم و مثل چی برداشتم. این شکلات رو به همتون پیشنهاد میکنم چون فوق العاده خوشمزه است. من قدیما که برای کسی یه شرکتی کار میکردم آلمانی بود، اونرش رفتش آلمان از اینا برامون گرفت و اونجا بود که من تازه با این شکلات خوشمزه آشنا شدم. توش پسته داره، بادوم داره، یه کوچولو فندق داره و یه کوچولو هم حالت تلخی داره ولی خیلی خوشمزه. حداقل کوچیکش امتحان کنین بعد مشتری میشه بزرگاش میده. این آبجوه که من برداشتم میگن آبجوی خیلی مرسومه توی برلین. آبجوی دانشجویی شونه، هم ارزونه هم بگیره. 7% الکل داره و نیم لیتریشو میده 70 سنت. تازه دونه ای هم این قیمت رو میفروشه، یعنی ببخشید 75 سنت یوروه، یعنی 80 سنت دلاری. آره دیگه خیلی چیز خوبیه واقعا، ولی بقیه چیزاش قیمت ها مثلا در شبیه آمریکاست. این یه دونش خیلی خوب بود. اینجا هم الان قیمت های گوجه و اینا رو میبینی، اینا همه به یوروه دیگه. من دوباره نمیگم، فقط همینجوری نشونتون میدم که خودتون قیمت ها رو ببینید و مقایسه بکنید. این هم سکشن مورد علاقه من، لینت شکلات سوئیسی و خیلی خیلی منتظرم که برسیم به کشور سوئیس و من بیفتم روی شکلاتای سوئیسی. اینم شکلاتی که من برداشتم، این ستایش 2.40، بزرگتراش 4.5، اینه که اینجا بودش و اینا 6.99. اینم که برداشتم برای خودم 14.5 یورو. الان رسیدم قسمت گوشت و سوسیس و اینا. اینجا قیمت ها رو دوباره براتون میگیرم و این قسمت هم دیگه پنیراش. اینا رو پس یه سریاشو از کشورهای دیگه میارن. این اصلا پنیر انگلیسه، این برای اسپانیاه، این برای به وقت خدافظی با دوستای عزیزمون فرا رسید. روز خیلی خوبی رو با هم گذروندیم و خیلی مرسی ازتون حسابی. مرسی از اینکه اینقدر خوب به ما رو بردین گردوندین و بهمون خوش گذروندین، اطلاعات خوب بهمون دادین. و بچه‌ها خودشون هم یه پیج یوتیوب دارن به اسم دیبا محمد. 3 ساله که ویدیوهای خیلی خوبی میذارن. پیشنهاد میکنم که سر بزنید. ما هم یه چند تاشو دیدیم و خیلی خیلی لذت بردیم و مطمئنم شما هم حال میکنید. خودشون هم از اطلاعات سفرشون میذارن دیگه. ما هم کلی اطلاعات خوب گرفتیم و همیشه هم میگم خیلی کیف میده سفرهایی که باز یه سری ایرانی‌ها رو بهمون بپیوندن و اصلا خیلی سفر گروهی بهمون بیشتر لذت میده. خداحافظ، شبتون بخیر. خیلی دوست داشتنی آقا ما الان تو ایستگاه قطاریم داریم میریم سمت محل زندگی شب. بعد تو ایستگاهی که دیگه داریم میرسیم یهو یه گروه اومدن همه آبجو به دست سوار مترو شدن. خلاصه ما هم الان داریم میریم همون جایی که همه دارن میرن برای پارتی. Hello. Hey. Hi. کلا اینجا همه پیاده شدن که برن حال کنن. ببینی از جمعیت خیلی جوش خوب بود این ایستگاه مترو. خوشم آمد.
Yeah, for YouTube. It's called Persian Explorers. حالا داریم میریم که با هم این زندگی شبونه برلین رو تجربه بکنیم. ببینید ساعت 1 صبح چه خبره توی خیابونا. تو که میبینید رستورانا کلا بستن ولی مردم همچنان بیرونن و دارن میرن سمت قسمت‌های پارتی شهر. کلا این نگاه کنی این قسمت از شهره. خب ببین این برلینه، این شرقشه. خب این شرق از پایین رودخونه تا بالای رودخونه همینجوری شلوغ و پلوغ شبا، مخصوصا شبای آخر هفته. و حالا ما میریم اینجا کلا قدم میزنیم دیگه ببینیم کجا جذبمون میکنه. یه چیزی که خیلی برام جالب بود این بود که هم تو مترو هم تو خیابونا دست مردم همه آبجو دیدم. انگار که مثلا خیلی اوکیه. آره خلاصه که اینجا همین لاس وگاس آبجو تو خیابونا راحت میتونن مردم دستشون بگیرن راه برن بخورن، حتی تو مترو ببرن. خیلی خوبه نگاه. عجب. من که کیف کردم با این همه وایب خوبه این شهر. آره وایب خوبه شهر برلین. اینجا زیر پل یه دونه کلابه یهو اینجا نگاه تا کجا صف بستن که بیان وارد این کلابه بشن. خیلی باید پرطرفدار باشه. بریم زیر پل قدمی بزنیم و از این منظره لذت ببریم. همچنان زیر پلیم و دوباره یه سری اتفاقای دیگه در جریانه. اینجا که طرف اصلا کامل لخت شده دیگه، اینقدر خورده گرم شده. اون یکی دختره همه الان آهنگ رو گذاشته و با اینکه شارژ نداره زده به شارژ آهنگ گذاشته روی اسپیکر رو خودش هم داره میرقصه. باز اینو دوست دارم. Nice. Thank you. خیلی آهنگا خوبه خدا. من تا همین 2 دقیقه پیش داشتم خمیازه میکشیدم آماده بودم برای خواب چون دیشب خیلی کم خوابیدم ولی اصلا اینجا رو دیدم شارژ شدم. بچه این صف کلاب ماتریکسه، یکی از کلابای معروف برلینه. چقدر مردم ساعت 1:30 شب تو صف انتظار وایسادن که وارد این کلاب بشن. داخل اتاق این اتاقمون رو تحویل گرفتیم ساعت 3 شب. همین اتاقیه که توی ایربی‌ان‌بی گرفتیم، یه اتاق خوابه که داخل یه خونه است. برامون قهوه هم گذاشته، قهوه ساز، آب، میسواک، حوله. حسین هم میتونه بشینه اینجا دورکاری کنه ولی خب دیگه امروز این ویکند آخر هفته است و خب بریم یه چرتی بزنیم که فردا خیلی کار داریم. یه دونه از این پرچم‌های تیم اسپانیا هم بگیرم قشنگ برم حسابی برای اسپانیا دیگه جیغ بزنم. فعلا شب بخیر. بچه‌ها صبح روز دوم تو برلین و ببینین با کی هستیم. سرخالم آرش کمانگیر. اول صبحی اومدن به من آبجو دارن بچه‌ها از من آلمانی‌تر شدن. یه صبحونه بذار بخوریم. با 2 تا آبجو اومدیم با هم دیگه سلام علیک کردیم. من با لباس رئال، آرش با لباس بارسلونا و لباس صورتی. آره امروز بازی فینال اسپانیا و انگلیسه. بعد ما هم چون طرفدار اسپانیا هستیم ولی نداشتیم تیشرتشو، اتفاقی من بارسا پوشیدم ولی این چی رئال مادرید پوشیده. دقیقاً. ولی پشتو بگیر. ولی من میخوام برم آرش پشتش هم نوشته آرش. منم پشتم نوشته حسین ولی خب بهتون نشون نمیدم که ریا نشه. منم میخوام برم یه پرچم از این فلگای اسپانیا بگیرم بندازم رو دوشم. واسه اولین بار بچه‌ها دارم خارج از امریکا میبینم. آره. بچه‌هاتون که ندیدین دقیقاً 1 سال پیش آرش اومد کالیفرنیا. امسال شما تو خاک ما. بردیم ما کل سفر اروپامون رو تنظیم کردیم که دقیقاً برای فینال توی برلین باشیم. 2-0 England, yeah. اینا بچه‌های سوراخ انگلیس هستن. انگلیسی‌ها خیلی زیادن تو این شهرها. بریم. آره میگیرن کتکمون میزنن.
انگلیسی ها زیاد شدن ها، به نظر خطرناک میاد قضیه. دیروز راه میرفتیم تو خیابون فقط اسپانیایی میدیدیم، امروز هرچی میبینیم بیشتر انگلیسی هن. اینجا رو ببین، پرچمای انگلیس رو همینجوری چیدن، بعد زیرمون هم هست، نگاه اینو دیدی؟ اینو اینجوری میکنی هنوز داره اونوری میگیره. خیلی خارجیه. آره. بریم برای اسپانیا مورا بکشیم و بچه‌ها لباس Hello. Dude, aren't you Canadian? Are you Canadian? Your shit. Put your birds and fake your shit. Put your birds and fake your shit. Put your birds and fake your shit. حسین دیگه کامل نابود شد. آقا اینا عجب لشکری درست کردن ها. ورژن اسپانیاییشو به ما نشون بدین. چرا اینجوریه؟ چرا انگلیسی؟ باید بریم تاکو فروشی. مگه مکزیک؟ بابا ما بریم تاکو پلیس اونجا. مگه مکزیکه؟ اسپانیاست. کجا باید پیداشون کنیم یعنی؟ نمیدونم والا. آقا دریغ از یه دونه اسپانیایی لایه اینا، واقعا ما باید جامون رو عوض کنیم. بچه ها اینا ربطی به انگلیس و اسپانیا ندارن، ولی خب حالا Oh no, where am I from? From Iran. بالاخره یه سری اسپانیایی اومدن. Vamos. Viva España. Vamos a ganar. این نماد عروسک رسمی این مسابقات اسمش آلبرته. آلبرت انیشتین بود. این آلبرتشونه. این لباسش مخصوصشه. سپاه چرا اینو انتخاب کردن؟ دیگه هر کشوری بستگی اون فرهنگ خودش و اون چیزی که دیزاینرها میشنن دور هم این چیز انتخاب میکنن دیگه. مثلا به این داستان. زیادم قشنگ نیست به نظر من. ولی شاید به خاطر خرس قطبی اومدن یه خرس انتخاب کردن. آقا نماد آلمان باید باشه، خرس قطبی نماد آلمان. چی شده حسین؟ من اومدم سوسیس آلمانی بخورم که به آلمان بخوره. اومد برای من مربا و توت فرنگی و کالباس و از این آشغالا که اصلا دوست ندارم آورد با انگور و گردو و اینا. این صبحونه آلمانی بچه‌ها معرفی میکنم. تیپیکال صبحونه آلمانی. حالا اینو ببین، حالا اینو ببین. اصلا دهنش آب میفته. آرش هم یه چیزی همچین مایه‌ای گرفته. من راضیم. آره من راضی. گشنه میمونم دیگه که اینو نمیتونم بخورم. بعد نگاه کنین هوا چی شد، یهو بارون گرفت، حالا همه هجوم آوردن داخل رستوران. حالا vamos. آقا اینو نگاه، از انگلیس کوبیده اومده اینجا. پشتش برچسب میزنن که از انگلیس اومده، که چون خود اینجا آلمان نگاه کنین صندلیاشون سمت راسته. فرمونشون برای همین میخوان با اینا اشتباه نگن. اینو میزنن که تو بدونی طرف ممکنه شاس بزنه، حواست باشه طرف از انگلیس اومده.
هی داریم نزدیکتر و نزدیکتر میشیم. این هلندی ها چی میگن؟ بالاخره رسیدیم به تیم مورد علاقمون. به به 4 تا اسپانیایی. هلا Oh, viva España! Vamos a ganar! Hola! Madridista! Sí! You know any Polish players? Oh, no. Lewandowski? Oh, Lewandowski, sí, por supuesto. ¿Habla español o no? No. Ah, okay, English. Okay. Viva España! You're Spanish, no? Hablo español, pero soy de Irán. آقا رسیدیم به قلمرو دشمن. حالا بالاخره لوله زبون انگلیسیان هم همین برای خیابون پیدا کردیم. بریم ببینیم این دفعه چی پیدا میشه. چیکار میکننمون الان دوباره؟ کتک فقط نخوریم. شانس آوردیم اگه کتک نخوریم. اومدیم قشنگ انگلیسی‌ها هم معروفن به اینکه موقع بازی‌ها جوگیر میشن و ممکنه همون مسابقه رو وارد خیابون بکنن و بخوان بجنگن دیگه. آرش می تو لایف میگن که پیر شدی از خنده زیاد. اینقدر نخند. آقا ما تو دوربین آرش تو دوربین ما. من دارم تمرین میکنم واسه شوگه جدید. اینجا که می‌بینین دروازه برندنبرگ یکی از نمادهای اصلی برلین و خیلی تاریخ جالبی داره چون که در طول تاریخ معانی مختلفی داشته. اینجا اواخر قرن 18 که شاه آلمان میسازتش به عنوان نماد صلح بوده. بعدن که ناپلئون میاد اینجا رو میگیره ور میداره همین مجسمه 4 تا اسب و نمیدونم اون اسبدار بالاشون رو میبره به عنوان غرامت جنگی میبره فرانسه. بعدن که ناپلئون شکست میخوره دوباره برش میگردونن میذارنش اینجا. حالا جالب اینم بگم که این از مجسمه دم در اکروپولیس یونان الهام گرفته ساختش. بعدن که آلمان تو جنگ جهانی دوم شکست میخوره و تقسیم میشه دقیقاً یکی از قسمتایی که تقسیم شده بوده دم همین دروازه بوده و این دروازه برندنبرگ به عنوان نماد جدایی تلقی میشده. ولی بعدن که دوباره آلمان متحد میشه معنیشو دوباره یعنی سمبلش عوض میشه و باز دوباره سمبل صلح و اتحاد میشه. یعنی هی این معنی این دروازه در طول تاریخ عوض شده ولی در کل خیلی نقطه سمبولیک و مهمیه توی آلمان و به خصوص توی برلین. آرش هم تایید میکنه. حالا میخوای به آلمانیش بگی دروازه رو؟ به آلمانی بگو. برندنبورگ. حالا تو حالت عادی که میشه رفت قشنگ نزدیکش ولی الان به خاطر اینکه این محیط رو کلن کردن فن فست ملت میرن اینجا فوتبال رو ببینن. ما البته یه فن فست دیگه رو داریم میریم ولی می‌بینید که به خاطر یورو کلا جلوشو بستن و تازه چند ساعت یه قرار آدم‌ها رو راه بدن اینجا جلوی این دروازه بازی رو ببینن. آرش می‌خوای توضیح بده این ساختمان‌های دور برندنبرگ چی ان؟ که آکادمی کونست یعنی که آکادمی هنر جایی که میرن واسه هنر تحصیل میکنن و معنی برای اونه چون یه چیز خیلی بی‌ادبی داریم. کونست میشه هنر. کونست نوشته یعنی هنرها جمعش میشه. کونست میشه هنر. حالا بغل کونست سفارت آمریکاست دیگه. کنار دروازه‌ای که خفن تا اینجاست. آره راست میگی. عجب دقیقاً یعنی بغل نمادین ترین نقطه.
مست. آره نخورده مستیم از همین اولش. واکا دارم میخونه. خانمه چی میگه؟ داره با تلفن بحث جدی میکنه. نیکا اینو دید گفتش که چجوری این انگلیسی ها رفتن پرچم آلمانو کندن. آرش گفت اینجا سفارت انگلیسه بابا. کلش رو میبرم برو پلیسه. این بلینگهام بازیکن و مربی شد. اینجا یادبود کشته شدگان یهودی در جنگ جهانیه یا به اصطلاح کشته شدگان هولوکاسته. یه بخش خیلی غم انگیزی از تاریخ دنیاست و حالا ما اومدیم اینجا گفتیم که یکم راجع به تاریخ آلمان و همچنین جنگ جهانی ها هم اینجا صحبت کنیم. فقط من قبلش اینو بگم تاریخ جنگ جهانی واقعا موضوع حساسیه و اگر که مطلبی هست که من ممکنه که کم بگم ناقص بگم واقعا از رو قصد و غرض نیست و پیشاپیش عذرخواهی میکنم از افرادی که ممکنه مثلا احساس کنن که بعضی از توضیحات من ناکافیه چون خیلی مسئله حساسیه. صرفا دارم اطلاعاتی که خودم تونستم جمع آوری کنم یا تو فیلم‌ها دیدم یا مثلا تو اینترنت خوندم و یکم بیام بازگو کنم و اونایی که کمتر از خودم آگاهی دارن راجع به این مسئله رو یکم آگاه کنم و اونایی که بیشتر از من آگاهی دارن عذرخواهی میکنم که اطلاعاتم شاید ناکافی باشه. تاریخ آلمان کلا یه زمانی بوده که آلمان یه امپراتوری فرانکیش داشته توی قرن 9 10 میلادی که خیلی امپراتوری بزرگی بوده، بخشای گسترده از اروپا رو در دست داشته، از نمیدونم غرب تا شرق و شمال و جنوب گرفته. ولی بعدن که این فرانکیشا فرو میپاشن دیگه کلا آلمان خیلی قطع قطع بوده. آلمان کنونی مثلا کلا تاریخش با بقیه تاریخ اروپا مشترکه، قدرت‌های بزرگتر قسمت‌های مختلفش داشتن. چی میگن؟ یه چیزی هست به اسم هولی رومن امپر، بهش میگن امپراتور مقدس رومی. بخش زیادی از تاریخ بخشای عمده‌ای از آلمان دست همین امپراتوری مقدس رومی بوده که دیگه وقتی که از بین میره تازه آلمان میاد و میشه یه آلمان متحد و به خاطر همینه که اصلا آلمان برخلاف کشورهای مثل انگلیس، فرانسه، اسپانیا، پرتغال خیلی سابقه استعمار کمتری داره چون که هیچ وقت آلمان کنونی متحدی که الان میشناسیم بخش زیادی از تاریخ وجود نداشته و به خاطر همینه که هیچ وقت هم یه امپراتوری واحد نداشته، یه حکومت واحد به اون صورت نداشته اون زمانی که فرانسوی‌ها و اسپانیا و انگلیسی‌ها و پرتغالیا مشغول استعمار بودن. خلاصه اینو خواستم اول بگم چون که شاید براتون خیلی جالب باشه که چرا پس استعمار آلمانی خیلی نمی‌بینیم. تو آفریقا و اینا هستن البته یه تعدادی کشور که تحت استعمار آلمان بودن ولی اصلا به گستردگی اون کشور دیگه نیست. حالا میرسیم به مثلا اواخر قرن 18 که مثلا یه امپراتوری واحد آلمانی بوده تأسیس میشه بعد از فروپاشی هولی رومن امپرر، امپراتوری مقدس رومی. یه مدت کوتاهی امپراتوری متحد آلمان داشتیم ولی بعدش ناپلئون میاد میگیره این کل این نواحی رو. بعد که ناپلئون شکست میخوره دوباره اون امپراتوری آلمان تشکیل میشه. همون موقع که امپراتوری آلمان تشکیل شده بوده و داشته به سرعت داشته پیشرفت میکرده جنگ جهانی اول اتفاق میفته. توی جنگ جهانی اول اون زمانی بوده که عثمانی‌ها به شدت دیگه قوی بودن و خیلی گسترده شده بوده. از طرفی خیلی از کشورها میخواستن که امپراتوری عثمانی رو چیز کنن دیگه، شکست دادن به خاطر اینکه همینجوری داشته سعی میکرده فتح کنه و گسترش بده و حمله میکرده به جای مختلف و خیلی خطر احساس میکردن توی امپراتوری عثمانی. میخواستن امپراتوری عثمانی از بین ببرن. عثمانی‌ها خودشون با روسیه با شوروی مشکل داشتن، شوروی رو رقیب قدرتی خودشون میدیدن و این امپراتوری آلمان هم احساس میکرده که توسط انگلیس و فرانسه و روسیه و اینا محاصره شده. به خاطر همین آلمان میاد با عثمانی‌ها متحد میشه که دوتاشون با هم بیان هم با شوروی بجنگن هم با انگلیس و فرانسه و این قدرت‌ها. خلاصه این میشه که دیگه همونطور که میدونیم قدرت‌های مرکزی تشکیل میشه و کشورهای متحدین ایجاد میشه. خلاصه میجنگن و هم امپراتوری عثمانی شکست میخوره و فرو میپاشه و هم اون امپراتوری آلمانی که حالا بعدش انقدر میان این آلمانی‌ها رو ازشون غرامت میگیرن، ازشون خسارت میگیرن. کشورهای دیگه اروپایی مجبورشون میکنن که خسارت‌های جنگ
جنگ جهانی اول رو پرداخت کنن. اقتصاد آلمان به شدت ضعیف میشه، مردم به شدت گرسنه بودن و خیلی کشور و مردم تحقیر میشن سر همین خسارتایی که بعد میدادن و این خسارتایی که وارد شد به خود کشور و این زمینه رو ایجاد میکنه که مردم دلشون لک بزنه برای یه حکومت به شدت افراطی که بیاد از این شرایط درشون بیاره و این میشه که نازی‌ها و هیتلر موفق میشن که قدرت رو بگیرن، چون که مردم انقدر بدبخت شده بودن که دیگه یه همچین حکومت افراطی رو ازش استقبال میکردن و این میشه که هیتلر میاد رو قدرت و خب در کنار این که داشته اقتصاد آلمان رو دوباره میساخته، شروع میکنه به یه عالمه انجام دادن جنایت هایی که به جایی میرسه که اصلا دیگه از طرف کل دنیا قابل پذیرش نبوده و حالا جنگ جهانی دوم اتفاق میفته و دیگه توش هیتلر شکست میخوره. کجا رفتی؟ آمریکا که مثلا از جنگ جهانی اول کاملا سعی می‌کرده واردش نشه و بگریزه، دیگه میاد وارد میشه که سریعتر بتونن جنایت‌های هیتلر رو مثلا جلوشو بگیرن. حالا بالاخره هر کشوری ممکنه انگیزه‌های خودش رو داشته باشه از ورود به جنگ. میدونیم که ژاپن مثلا این وسطی و میاد از شرایط استفاده میکنه و میاد یه جورایی با هیتلر با هم دیگه قرار میذارن که کاری به کار هم نداشته باشن و ژاپن میره از اون طرف آسیای شرق و جنوب شرق و کلا میگیره که ژاپن هم البته توی جنگ جهانی دوم در کنار آلمان شکست میخوره. دیگه حالا وارد جزئیات اون داستانا نمیشم، ولی بعد از اینکه تو جنگ جهانی دوم شکست میخورن دیگه آلمان میشه دو تیکه که دیروز راجع بهش صحبت کردیم تا اینکه بعداً دوباره با هم متحد میشن و آلمان کنونی شکل میگیره. و اینجا هم که دیگه یادبود یهودیایی که کشته شده، اینکه هیتلر چرا انقدر با یهودیا مشکل داشته، یه بحثی هست که واقعاً خیلی‌ها راجع به تاریخ دونا راجع بهش صحبت میکنن، خیلی‌ها استنباطای خودشونو مینویسن. من دیگه وارد اونا نمیشم چون واقعا مسئله حساسیه و اینجا جاش نیست که من بخوام چیزی بگم و ممکنه چیزی رو جا بذارم و خب درست نباشه. دیگه اون چیزا رو واقعا خب به خودتون میسپارم، حتما راجبش مطالعه کنید که آگاهی تاریخی خودتون رو بیشتر کنید و یه جورایی به نظرم همیشه آدم باید سعی کنه که از این جور اتفاقات توی تاریخ آگاه باشه که تا جایی که میتونه اگه در توانش هست از اتفاق افتادن از تکرار چنین اتفاقایی توی تاریخ بتونیم جلوگیری کنیم. هرچند که تمام اینا هم در نهایت خیلی‌ها شعاره دقیقاً بعد از اینکه این اتفاقا افتاده بود، نه دقیقاً بعدش نه 20 سال بعد از اینکه این اتفاقا افتاده بود، توی کامبوج میدونیم یه نسل‌کشی ایجاد میشه. توی ولاگ کامبوج راجع بهش صحبت کردیم، طوری که سفیر آلمان پاشد رفت کامبوج بعد از اینکه اون رژیم خمرهای سرخ افراطی کامبوج که 25% جمعیت رو قتل عام کردن شکست خورد. تازه سفیر آلمان رفت اونجا گفتش که آره ما خودمون آلمانی میدونیم چقدر بده یه همچین کسی بیاد و این کار رو بکنه. هیچ وقت دیگه نباید بذاریم تو تاریخ این قضایا تکرار بشه. ما باید همه با هم باشیم، نذاریم همچین نسل‌کشی‌هایی تو تاریخ اتفاق بیفته. ولی متاسفانه دقیقاً بعد از اون همچنان نسل‌کشی‌های خیلی فجیع توی تاریخ داره اتفاق میفته. واقعاً امیدوارم که یه روزی جهان به یه جایی برسه که سودجویی دولت‌ها باعث نشه که اینجور شعارهای بشردوستانه فقط بخواد شعار باشه. تهش انقدر میان شعار میدن پای عمل که میفته اجازه بدن که یه همچین نسل‌کشی‌های اتفاق بیفته به خاطر اینکه صلاح نمیبینن، سودشون توش نیست که بیان جلوشو بگیرن. دیگه حالا ببخشید خیلی پرحرفی کردم، دلم پر بود. اینجا واقعا یه جای غم انگیزیه توی برلین وسط هیاهوی جام ملت‌های اروپا. اومدیم یه لحظه اینا هم بهتون نشون بدیم و دیگه ادامه بدیم به سمت جاهای برنامه‌های باحال امروزمون. بریم بزنیم. خلیجی بکنم با پرچم اسپانیا. خلیجی می‌خواستم یه دونه انگلیس بذارم یه دونه اسپانیا که از هیچ کدوم نخورم دعوا نشه اینا، ولی دیگه گفتم ولش کنم، اما اسپانیا رو می‌ذارم رو لپم. چند قیمته؟ 10 یورو برای دو تاش. اوه لپی 5 تا سر گردنه است. واقعا اینجا سر گردنه است دیگه، اینجا نباشه کجا باشه؟ آره علنا سر گردنه است. دیگه ذوق زده شدم کلی.
خدایش بازارش خوبه واسه هر یه طرف 5 یورو میگیره. ما اگه اینو میزدیم کل خرج سفرمون در میومد. چه باحاله، یه دونه آبجو فروشی دقیقاً زدن بغل همین ورودیه. ملت هم میان از اینجا آبجو میگیرن حال میکنن تا بالاخره ما رو راه بدن. آقا سرمون کلا رفت، اینا 2.5%. من بهش گفتم از این عدلا گرفتی. بهش گفتم برلینر میخوام، گفت فقط اینو این مونده میخوای؟ من نمیدونستم چیه، گفتم که بده. اینا ترکیبی از آبجو و اسپرایته. همین سبک‌تره. چقدر بهت فروخت؟ 4 یورو هر کدوم. بزرگ من. آره الان جیشمون میگیره فقط با این. سلامتی اسپانیا. سلامتی اسپانیا با آبجوی 2%. ببین ملت چقدر بطری آبجو ریختن رو زمین ها، نگاه. همه از همین مغازه خریدن، خوردن، ریختن و دارن میرن تو. ما منتظریم یه ذره جمعیت سریعتر بره جلو که ما هم بریم تو. ما همین الان وارد شدیم بالاخره، آماده ایم که این بازی محشر رو ببینیم توی این جو باحال. همین الان هم بارون گرفته، امیدوارم زود بند بیاد. فقط آماده ایم. بعدن زنگ بزن جانم، این حرکت خوب نبود جان. اونجا هم دیریک میفروشه، میتونیم بریم نوشیدنی بگیریم بخوریم. بارون گرفت. همه وایسادیم داریم خیس میشیم. ما بریم سمت اسپانیا. منتظریم اومدیم یه دونه کرپ بزنیم و یکم انرژی بگیریم که قشنگ باتری داشته باشیم برای ادامه مثلا. خیلی خفنه. کرپ نوتلا و موز. ما الان 1.5 ساعت تو صفیم، نزدیک 2 ساعت تو صفیم برای آبجو. نگاه چه وضعیتیه. پختیم، از تشنگی هم مردیم. بدترین سیستم صفی که تو زندگیم تجربه.
آخرین نیمه اوله. ما اومدیم تو صف سوسیس وایسیم که بین دو نیمه گیر تو ازدحام نکنیم. قبل از دو نیمه اومدیم. وای ببین چی زد. نو خواهیم پیکانت. عجب ششیه. همش گوشته. وای چقدر خوبه. اسم این سوسیسه چیه؟ بگو اسمش چیه؟ اسم این کوریووسته. کوریووسته. بهترین هاتداگای اینجاست چون که خیلی ادویه و اینا داره، سسش هم خوشمزه است. رو آبجوریم. Spain! Puta! وحشی بود. تو گرفتی یا رو اومدی؟ سلام بنده رو به مادرتون ابلاغ بفرمایید. پلیسا دنبال یکی بودن داشت فرار میکرد. محکم خورد به اینجا اصلا درد گرفت. کتفم رفت. دیدین چی شد؟ الان مال نیکا فیلم گرفت چی شد این دوربینه. واموس یارو انگلیسی اومد دوربینو از ما از حسین محکم کشید که بزنه زمین خورد کنه. حسین خیلیش به اون میکشید این میکشید. اصلا یه چیز وحشی بود. دیدم که پلیس هم که اومد زد پشت سر من. خود یارو خورد بهت، پلیس دنبالش دوید. زد به من؟ آره. همون مرده بود. همونی که داشت فرار میکرد خورد به تو. چقدر قاطی هن اینا. خیلی قاطی هن. بیما اسپانیا. گله‌ای دارن میرسن بیرون انگلیسی ها. اصلا ترسیده من الان میام میزنن ما رو کلن. Vielleicht 12.000. خاطرهشو نگه داریم برای همیشه. Frisch gravierte Trophäen. Wir werden von diesem Jungen ganz viel hören.
شکست خورده. اومدیم رستوران بمبئی، رستوران هندی، چون رستوران هندی که غذا بخوریم دیدیم وایب باحالی داره اینجا، همه بعد بازی اومدن ولی دیگه گفتن تمام شده رامون ندادن. داریم میریم سراغ شاورما. آره یه عالمه بین اینجا و اون کبابیه نشستیم جلسه تشکیل دادیم، اینو انتخاب کردیم آخرش رامون ندادن. بریم کباب بابا. بریم کباب بده بابا. اینم کره‌خوری آخر شب ساعت 1:30 شب بعد از یه عالمه تلاش سختی و وایسادن توی همچین صفی و البته رفتن به چند جای مختلف که همشون صفاشون مثل همین بود، آخرم دیگه مجبور شدیم یکیشو وایسیم و از این کبابا گرفتیم. بچه‌ها وقت خدافظی با آرش کمانگیر فرا رسید. خیلی حال داد اومدی. شما گم اومدی آلمان. خیلی خوب بودش. عالی بود. خسته نمی‌تونی رو پامون وایسی. آره همینجور تلو می‌خوریم دیگه از خستگی پادر. می‌خوری معلومه مستی. مستم نیستیم ولی پاهمون داره میترکه. آره بریم استراحت کنیم که کلی کار داریم. آره خیلی خوشحال شدیم. بیا من براتون از پشت بغل. ما دیگه با آرش خدافظی کردیم، مستقیم رفتیم هتل، وسایل رو برداشتیم و اومدیم فرودگاه. حتی وقت نکردیم اصلا بخوابیم. 6 صبح پرواز داریم. این هم توی فرودگاه برلین. جام یورو به اسپانیا رسید. چطوری؟ خسته. من که صدام معلومه چقدر داغونم. این هم جدولا و گروه های یورو، نتیجه تمام بازی ها و مرحله حذفی که بمونه به یادگار. خدا رحم کنه برای فردا. داریم میریم الان کوپنهاگن دانمارک. بدون خواب ساعت 9 صبح میرسیم دانمارک. شانسی دارن من خواب این قشنگ دارن وسط فرودگاه چرت میزنن. آره اینا دیگه کی اومدن؟ تازه اصلا این سکیوریتی چکش رو باز کرد. هنوز کارمنداش نیومده بودن فرودگاه وقتی ما اومدیم.